آهنگ هیار هیار محلی مازندران تقدیم به همه مازنیای عزیز. 6 هشتم هست، علامت فای دیز داره، میشه گام می کوچیک. گام می کوچیک علامت فای دیز داره، از می اول گامش رو میزنیم با هم با سرعت پایین. می فا دیز سل بهش بچسبه، لا سی دو ره می، برمیگردیم می ره دو سی لا سل فا دیز با می. توی گام 6 هشتم هر چنگ رو برابر یک شماره میگیریم که سیاه برابر 2 شماره خواهد شد. توی میزان اول 2 شماره اول سکوته به خاطر سکوت سیاه بودنش. 1 2 3 با سرعت پایین 4 5 6 1 2 سل لا سی. اولش میتونیم آرشای جدا بزنیم، سل لا سی سی لا سی لا سل لا سی دو ره سی سکوت لا لا سل فا. 1 2 3 4 5 6 سل فا بکار فا می. 1 2 3 4 5 6 سی لا سی لا سل لا سی دو ره 1 2 3 4 5 6 سل فا می فا می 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 فا سل. 1 2 3 4 5 6 سل فا می فا می می ره می فا سل سکوت لا لا سل سل فا می فا می. حالا مناشه‌هایی که خود کتاب خواسته. 1 2 سل لا سی سی لا سی لا سل لا سی دو ره سی لا لا سل فا می فا می. 1 2 3 4 5 6 سی لا سی لا سل لا سی دو ره سی لا لا سل فا می فا می می فا سل سکوت لا لا سل سل فا بکار می ره می فا سل. 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 یکم تندترش میکنیم 3 4 5 6 1 2. بازم میتونیم تندترش کنیم 1 2 3 4 5 6 1 2. میتونید تو خونه هم همینجوری تمرین کنید، با سرعتی مختلف بزنید که یه سرعت تو ذهنتون ملکه نشه. تندتر یا کندترش رو همیشه اجرا کنین. امیدوارم که بزنین. اگر که دوست داشتین فیلماتون رو برای ما تلگرام کنید، ما ببینیم، لذت ببریم، کیف کنیم.